سرطان روده بزرگ یکی از چالش‌های سلامتی هست که اگه در مراحل اولیه تشخیص داده بشه به خوبی قابل درمان هست. با من همراه باشید تا روش‌های تشخیص این بیماری رو با همدیگه مرور کنیم. سلام دوستان، بخشی هستم محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و در این ویدیو درباره سرطان روده بزرگ صحبت خواهم کرد. این سرطان یکی از سرطان‌های خیلی بد هستش که اگه به موقع تشخیص داده بشه میتونیم درمان و پیشگیری کنیم، اما اگه در مراحل پیشرفته‌تر متوجه بشیم درمان کمی سخت‌تر میشه و ممکن است کسی خدای نکرده جونش رو از دست بده. پس از اونجا که سرطان روده بزرگ در حال افزایش است و به یکی از چالش‌های بزرگ سلامتی تبدیل شده، مخصوصاً افراد کمتر از 50 سال رو بیشتر درگیر میکنه، نیاز به اطلاع رسانی و آگاهی بیشتر هست در این بیماری. طبق تحقیقات اگر این بیماری به موقع تشخیص داده بشه 91% و اگه دیرتر تشخیص داده بشه 13% احتمال بقا وجود داره و این لزوم پیشگیری از بیماری سرطان روده بزرگ رو یادآوری میکنه. سرطان روده بزرگ یک سری علائم داره که در صورت وجود هر کدوم از این علائم باید پیگیر درمانش باشید. اولین علامت هر گونه تغییر در عادات دفع است. اگر به طور ناگهانی دچار اسهال‌های مکرر شدید یا به طور مداوم دارید یبوست رو تجربه می‌کنید، یک علامت احتمالی هست. دقت کنید گفتم یک علامت احتمالی هست، چون رژیم غذایی هم در بروز اسهال یا یبوست نقش داره، پس ما نمیگیم یک علامت قطعی باشه. و زمانی احتمال بروز مشکل جدی در روده بزرگ رو میدیم که اسهال یا یبوست به مدت چند هفته طول بکشه و فرد باهاش درگیر باشه. در این صورت احتمال بروز سرطان روده وجود داره و حتما باید تحت نظر پزشک باشید. و دقت کنید که اسهال هم در مراحل اولیه بروز میکنه و یبوست همراه با بزرگ شدن توده و شروع انسداد روده بروز میکنه. نشانه هشدار بعدی کاهش وزن بی‌دلیل هستش. اون هم به دلیل جذب مواد مغذی بدن توسط سلول‌های سرطانی روده بزرگ است که مانع از رسیدن مواد مغذی و ویتامین‌ها به سلول‌های سالم بدن میشن. نشانه هشدار بعدی وجود خون در مدفوع هستش یا هماتوشیزی. البته از علائم اصلی سرطان روده بزرگ هم محسوب میشه که باید خیلی جدی گرفته بشه. یک نکته در این مورد هست که تمام موارد خون در مدفوع هم نشانگر سرطان روده بزرگ نیستن. گاهی به خاطر هموروید یا همون واریز شدن رگ‌های مقعد و خونریزی اونها به دلیل یبوست هستش که خون در مدفوع دیده میشه. ولی در هر صورت تشخیص با پزشک خواهد بود و باید جدی گرفته بشه. نشانه بعدی مدفوع تیره هستش که به خاطر خونریزی‌های گوارشی تیره رنگ میشه و نیاز به بررسی داره. نشانه بعدی کمخونی ناشی از فقر آهن است. ممکن است خونریزی غیر فعال گوارشی داشته باشید و به مرور زمان باعث کمخونی فقر آهن شده باشه. البته یک عامل کمخونی هستش، نه اینکه دلیل قطعیش باشه. تمام عواملی که میگیم یک علت میتونن باشن و ما همش احتمالات رو در نظر میگیریم که خدا نکرده مشکل جدی پیش نیاد. نشانه بعدی احساس پری شکم هست بعد از دفع. چون توده به دیواره روده فشار وارد میکنه و احساس دفع بهتون دست میده، ممکن است چند هفته طول بکشه. حتما باید پیگیرش باشید. نشانه بعد وجود نفخ یا گاز زیاد در شکم هست. در صورتی که مطمئن هستید از رژیم غذاییتون نیست این مشکلات نفخ شکم، پس یک دلیل برای وجود توده در گوارش و رودتون میتونه باشه و باید بهش توجه خاصی داشته باشید، چون توده سرطانی روده مانع از عبور مواد غذایی دفعی میشن، تخمیر باکتری ها رو دچار اختلال میکنن و گاز در روده تشکیل میشه و دفعش هم به خاطر انسداد روده با مشکل مواجه خواهد بود. البته دوستان سرطان روده بزرگ گاهی اوقات هم بدون علامت هست. بخاطر همین غربالگری از سن 45 سالگی رو توصیه میکنن، اما به دلیل گاهن عدم اطلاع رسانی و آگاهی مردم و بیشتر به دلیل هزینه هایی که داره، مردم از کولونوسکوپی و انجام آزمایشات و سونوگرافی خودداری میکنن. کولونوسکوپی یک روش تهاجمی هستش که توسط متخصص مربوطه یک لوله انعطاف پذیر وارد رکتوم و مقعد میشه تحت بیهوشی و
اگر پولیپی در روده وجود داشته باشه همونجا میتونن نمونه رو بردارن، برای آزمایش بفرستن و پروسه درمان رو شروع کنن. ولی خب عرض کردم گاهی به خاطر هزینه‌اش ممکن هست مراجعه نشه براش. انجام آزمایش مدفوع هم یک روش دیگه هستش که میتونید به آزمایشگاه مراجعه کنید و در اونجا انجام بشه. دوستان عزیزم، اگر تا اینجای ویدیو براتون مطلب جدید آموزنده‌ای داشته، لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید، نظراتتون رو برامون کامنت کنید تا برسیم به یک نشانه دیگه در تشخیص سرطان روده بزرگ که اون هم درد در ناحیه رکتوم و یا لگن هستش که حتما باید به پزشک مراجعه کنید جهت انجام سونوگرافی کلی ناحیه شکم، چون این احساس درد در لگن به علت وجود توده یا تومور در روده میتونه باشه. اما دوستان یک سری عوامل خطر هم هستن که در بروز سرطان روده نقش دارن. یکیش سن هستش. قبلا افزایش سن بیشتر مد نظر بود. متاسفانه در سبک زندگی روزانه و امروزی کاهش سن ابتلا به سرطان رو شاهد هستیم. به خاطر همین باید معاینات و آزمایشات پزشکی برای افراد بالای 25 سال انجام بشه. سابقه خانوادگی رو داریم. اگر فردی مخصوصا افراد درجه یکتون دچار بیماری سرطان مخصوصا در ناحیه گوارش بودند، باید شما هم تحت نظر پزشک باشید. بیماری های التهابی روده، چاقی، عدم فعالیت بدنی و ورزش هم از عوامل بروز سرطان هستند. افزایش مصرف سیگار و همچنین مصرف الکل زیاد از عوامل خطر هستند. رژیم غذایی ناسالم، گوشت‌های فرآوری شده و همچنین فست فودها که مصرفش خیلی زیاد شده از عوامل دیگه سرطان روده بزرگ هستند و همچنین عدم مصرف کافی میوه و سبزیجات که باید در رژیم غذاییتون حتما داشته باشید و دقت کنید و ازش استفاده کنید. اما برسیم به روش‌های درمان سرطان روده بزرگ. یک روش جراحی هستش. در صورتی که توده محدود باشه، اندازش کوچیک باشه و یا محدود به یک قسمت خاصی از روده باشه و در اون قسمت متمرکز شده باشه، به طریق جراحی میان اون قسمت رو برمی‌دارن و آناستوموز روده یا همون ترمیم روده رو انجام میدن و توده رو برمی‌دارن، درمان صورت میگیره. روش‌های دیگه انجام شیمی درمانی، رادیوتراپی، ایمونوتراپی هستش که یک سری اشعه‌هایی رو به قسمت‌های خاصی از توده میتابونن. اگه کوچیک باشه همونجا از بین میره و اگه بزرگ باشه به مرور کوچیک‌تر میشه و پس اون قسمت کوچیک شده رو با جراحی برمی‌دارن و از بدن خارج میکنن. یک سری داروهایی هم باید استفاده بشه که دوره درمان کامل بشه. در هر صورت اگر تمام سرطان‌ها، تمام بیماری‌ها به موقع اقدام بشه، به موقع تشخیص داده بشن، به خوبی هم به درمان جواب میدن و هزینه‌های درمانشون هم خیلی پایین خواهد بود. لطفاً مواظب سلامتیتون باشید. متشکرم از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایب و کامنت هاتون ما رو حمایت کنید. متشکرم. خدا نگهدار.